برای شما که سالهاست از افتر افکت دارید استفاده میکنید، شاید سوال پیش اومده باشه که اصلا چه نیازی من موشن رو یاد بگیرم یا بخوام از موشن توی کارم استفاده بکنم. من توی این درس نمیخوام بگم افتر افکت بهتره، موشن بهتره، یا اصلا مقایسه‌ای بخوام بین این دو تا نرم افزار به صورت رو در رو رقیب انجام بدم. شما اگر موشن رو یاد بگیرید یه سری مزایایی داره که میتونید ازش خیلی خوب استفاده بکنید. به طور مثال اینجا الان توی افتر افکت من میخوام این انیمه‌ای که اینجا درست کردم رو ببینم، این کامپوزیشنی که اینجا ساختم رو. تنظیمات من پال دی وی 725 76 و 75 فریم، عین همون رو من توی موشن درست کردم دقیقا با همون ابعاد با همون ساختار و انیمه ها فونت ها رنگ ها همه چی یکی. حالا من توی افتر افکت اگه بخوام پریویو این پروژه رو ببینم، بعد اول بیام اون رو رم پریویو بکنم، یک بار برام رندر بکنه، دفعه دوم بتونم تازه کار و تاثیرش رو ببینم. موشن مزیتی که تو این زمینه داره این که به محض اینکه شما دکمه پلی رو میزنید تمام چیزهای شما رندر میشن و ریل تایم میتونید ببینید. ساختار موشن از روز اول ساخته شده برای ریل تایم کار کردن و برای اینکه شما در حین پلی کردن و در حین اینی که دارید تصاویر رو به صورت متحرک میبینید تغییراتتون رو انجام بدید و ببینید. خب شاید این بزرگترین تفاوت افتر افکت با موشن باشه. یک تفاوت خیلی بزرگ دیگه هم این دو تا نرم افزار با هم دارن. من اگر بیام توی این یکی پروژم، ما توی افتر افکت فقط فیلتر داریم، این چیزی که شما اینجا میبینید توی موشن که اد فیلتر هست. توی موشن ما یه بیهیویر هم داریم. بیهیویر در واقع همون رفتاره. من اینجا که به قسمت بیهیویرم بیام، شما میدید من یه بیهیویر یا یه رفتار دارم به اسم ثرو یا همون پرت کردن. به طور مثال من ممکنه بخوام این ستاره رو به این سمت پرت بکنم. همونطور که شما میدید این یک چیز انیمه شده نیست، در واقع یه رفتاره. من میگم این یه رفتاری داره که مثلا به این سمت حرکت میکنه، حالا با چه سرعتی؟ با سرعتی که اینجا واسش تعیین میکنم. به این اتفاق توی موشن ما یه بیهیویر میگیم، انیمه ای که شما در واقع بدون کی فریم اون رو ایجاد میکنید. نیازی نیست بیاد حتما بگید که خب توی این لحظه این ستاره اینجا باشه، بعدن اینجا باشه و یا حالا چیزهای دیگه. ما بیهیویر های خیلی زیادی هم توی موشن داریم که از اونها شما میتونید توی کارتون استفاده بکنید و نمیتونم بگم جانشین کی فریم هستن، اما بعضی وقتا خیلی شما رو میتونن توی کار جلو بندازن. همونطور که شما باز اینجا هم دیدین من پلی رو میزنم و تغییراتی رو که میخوام در حین پلی شدن انجام میدم. یعنی اینطوری نیست که بیام یک بار کی فریم ها بزنم بعد رندر بکنم دوباره بخوام بیام تغییرات رو ایجاد بکنم. به طور مثال من اگه بخوام سرعت رو زیاد بکنم، شما همونطور که میبینید من اینجا میتونم خیلی راحت تستش رو و اتفاقی رو که دارم جلوی توی این قسمت انجام میدم رو ببینم. یا مثلا من اینجا بیهیویر دیگه برای این ستاره دارم که مثلا اسپین یا همون چرخشه. من اگر پلی رو بزنم شما میبینید که من یه چرخش کوچولو براش ایجاد کردم. من میتونم سرعت چرخش رو بیشتر بکنم و همونطور که شما میبینید پریویوش رو بلافاصله اینجا ببینم، یا خیلی بیشتر بکنم همونطور که شما اینجا میبینید نوشته دو دور یا سه چهار پنج شیش دور و دقیقا ببینم اتفاق اینجا به چه صورتی انجام میشه. حالا من ممکنه بخوام این دیگه به این سرعت و به این زیادی نچرخه، سرش ممکنه گیج بره. نکته دیگه ای که یه بیهیویر دیگه هم اینجا ممکنه شما بعد نماشه ببینید که این موشن پت هست. شما یک پایان و یک شروع برای خطتون انتخاب میکنید و میگید مثلا توی این مسیر حرکت کنه، حالا مثلا به صورت موجی، به صورت کاملا ساده، یا دایره باشه، یا حالا چیزهای دیگه‌ای که اینجا ما داریم، یا مثلا همون ویو یا همون موجی که من اینجا ایجاد کردم. و همونطور که شما می‌بینید دقیقا تو حین حرکت، تو حین پلی کردن من میتونم تفاوت و اتفاق رو ببینم. نکته دیگه وجود داره اینی که شما میتونید بیهیویرها رو با هم ترکیب کنید. مثلا من بگم هم ترو بشه یا همون پرتاب بشه، هم بچرخه و هم روی این موشن پد حرکت بکنه. همونطور که شما اینجا میبینید الان از هر سه عنوان داره استفاده میکنه، از هر سه تا بیهیویر.
خب من شاید برای اینکه یه خورده راحت تر بتونیم اینجا ببینیم، من فقط ثرو رو روشن میکنم و یه خورده هم سرعت راست رو بخواهیم کمتر میکنم. چیز دیگه که در مورد ریل تایم بودن موشن خدمتون گفتم اینه که به طور مثال من ممکن اینجا بخوام بیام توی استار و این اندازه ستاره رو بزرگ و کوچیک بکنم تو حین حرکت، البته ببخشید این قطر زردی دورش رو کم و زیاد بکنم. همونطور که شما اینجا بینید من تو حین حرکت میتونم ببینم چه اتفاقی میفته، این موشن گرافیک من آیا قشنگ میشه نمیشه، به تصویرم میخوره، یا مثلا براش اوپاسیتیش رو کم کنم به تدریج یا به تدریج زیادش کنم. و همونطور که شما میبینید در واقع این اتفاق بزرگترین نقطه تفاوت بین افتر افکت و موشنه. شما توی افتر افکت اگر چیز رو حتی رندر شده هم داشته باشید، به محض اینکه بخواید بیاد کوچکترین تفاوتی توش ایجاد بکنید، به محض اینکه روی تصویر کلیک بکنید تصویرتون وای میسته، باید تغییر رو ایجاد بکنید، بیاید دوباره رم پریویو بگیرید و اون اتفاق رو ببینید. همونطور که من توی اول درسم گفتم، منظور من این نیست که موشن بهتره یا بدتره، ساختار کاری شاید توی این زمینه با افتر افکت تفاوت بکنه. اگر از من میپرسید به عنوان نظر شخصی میگم اگر هر دو برنامه رو بلد باشید شاید خیلی خیلی بتونه توی کارتون جلوتون بندازه.